زنده داشت. من به جای منور ازتون معذرت میخوام. منور اصلا کار خوبی نکرد. باشه، قبول دارم که من گیتیو به دنیا نیاوردم، اما اونو مثل بچه خودم بزرگش کردم. 2 سالش بود وقتی اقبال آورد و بغل من گذاشت. اون وقت حس کردم همه کائنات الان توی بغلم خوابیده. چه شبایی که باهاش بیدار نبودم، باهاش گریه کردم، باهاش خندیدم. فقط اون بود که مامان میگفت و منو مامان واقعی میدونست. اما اینا بچه‌مو از خونه بیرون کردن، همینطور از زندگی